من جمله ینگ مسئله چی کچیگیز دی مسئله باریان وزرد واقعا تاریخ مسلم انکار بید امیرالمؤمنین مساوات چی انگتس وحدت مباین امیرالمؤمنین چوب چته دوکس خاموش دوکس اعتراض مبس او ده مسلم تاریخ انکار چی داره دین وسون ده مثال واقعا امیرالمؤمنین خاموش دوکس بنا امیرالمؤمنین اس خلفاء کنی مقابل یعنی اعتراض مبس بنا مگر حضرت زهرا سلام الله علیها نه ینبوز گوزگوی کل هبکن بسوین غیر از امیرالمؤمنین ینبو تمام صحابه کنگامی کن اقرار لیند پا اقرار مگر غدیر خوم ینگی اعلان ولایت مسوم منا امیرالمؤمنین من منغان یرائین منا تمام صحابی کن اقرار لیس کری نا پیانک ابن عباس و کری خاص صحابون نیمبو اعتراضی جلسه شخص اصلا جون گاما مسلم تاریخ اصلا غتس انکار بچه یعنی چی؟ خود باقی مسلمان کنیز کنتی کتب کنیانوکس بس انگانا یرس انکار به معنا پوچیود خطبه شقشقیه مسلم تاریخی مطلب چگین که امیر المؤمنین فیق پوست دیون گاما اعلان بیت پا اعتراض بیت پا ها مطلب چی جنگ متنز بس کون مقابل جنگ متنز علت پاندن کری فیق پوست کسال مولیود جنگ چیه متنز جنگ تامو جایز این من اما یک مسئله چی یعنی مطرح بیت کرز دیکنه متنز ره مثال خود اهل سنتی مشهور صحیح کتاب المسلم انده مثال صحیحین زرشین بخاری و کتاب مسلم صحیح مسلم ادین کوئی صحیح روایت نه مطابق کنتس نقل بیت علی خاموش مدوک زره دی روایت پولا ینتنگ مس نما بوس قال عمر خلیفه ثانی کوسس ابن عباس لمخاطب بس زرد دی روایت پو صحیح مسلم و باقی اهل سنتی مشهور کتاب کنیا یوں سیود مخاطبا لابن عباس چی زرد عمر زرد فرأیت ماهو ابو بکری مسئله و مدرح بیت کی میونس ابو بکر خلیفه رسول الله قرار تنس اما لابن عباس کرنگ نچک دونا علی ابن ابی طالب کنتنگ نسکس قبول مبس چی کسال مولد فرأيت معه لابن عباس وعلي ابن ابي طالب كنتن يسكات هون سو ابو بكر چيت هون كاذبا رزون تنكن يعني كنتس ابو بكر رزون تنكن شسبت بين كنتن يسكات يو صحيح بخاري يود غلط من صحيح بخاري صحيح حديث آسمن گناهگار کنتن اسکا ابو بکر گناهگار شسپت زرکن پو عمر ینکن پو ابن عباس ایتو بس ابن عباس مفسر بزرگ اسلامی ابو بکر عمر خلیفه ثانی باقی مسلمین غیر الشیعه آسمن گناهگار غادرن غداری بکن کنتن اسکا شسپت بین ابو بکر غداری بکن و خائنا خیانت بکن خود عمر زرد عمر لگانا پتاسون رأیتما یعنی شسبت بین یعنی علم یود بین رأا علم معنی یون چین عربی کلامیانو دره رأا یعنی یقین یود بین دی مرحله کا کنتس کو خائن شسبت بین کاذب رزون تنکان خیانت بکن غدار بکن دیکن چی زرد فرأیتمانی دیکن ابو بکر اسنا خلیفه چوس دو اینن کنتن اسکاس نان قبول مبس فرأیتمانی کنتن اسکا نشسپت بین نا عمر کاذبا رزون تنکن آسمن گناهگار غادرن غداری بکن و خائنا خیانت بکن عمر سانزرد و دی حدیث پو عمر آخری زندگی مراحل بیان بس کنین یعنی هرگز علی کن قبول مد پا عمر لدیو قرائنی کا پتا سونده نه فقط قبول مد رزون تنکن شسا یک مرتبه قبول مد تو چوب چته دوگد نه اصلا رزون تنکن خیانت بکن گناهگار دیون شسپت بین دیونا کتب مسلمی صحیح مسلمی مسلمان کن گامی نظر صحیح این کتاب چی دیان دیو یود دیو مزر بدوک چیننی اصلا بس جاک چینه دیو عمر زرکن ینکن پو ابن عباس و علی ابن ابی طالب و دی باریانوک حدیث شانه دیکن انگتز زرچان نه امیر المومنین خاموش شد بین چوب چته یعنی چی؟ بله قتال ما باز دیو مطلب دیگر چین
امیرالمؤمنین صلوات الله علیه کون ادرسه جنگ متنس مقابل نمدین کری حق یانوک جنگ زریکا و دی بارین کسل مولد و ایم الله قسم به خدا لولا مخافت الفرقه افتچیک بو کسل مولد افتراق چه جکسمو کا تو مت پننا بین مسلمین مسلمان کنی باریانوک و ان یعود الكفر دوباره کفر یومی جکسمو کا تو غامسو مننا و یبور الدین دین نابود چه جکسمو کا تو مت پننا لکنا غیر ما کنا علیه دیرینگ امیرالمؤمنین حالات پو دیو چمین ما جنگ تنگ سپین دیو مقابلی نظرت کون ادرس جنگ تنگ ما نه حق بیان با حق کی همیشه بیان بس اعتراض بس کری حقانیت بود دنیا لروشن بس محجب است خود ابوبکر نه عمر نه محجب است اما جنگ متنگ زرد جنگ چیه متنگ افتراق خطر و کفر بینی خطر و دین نابود چیه خطر یاد با لذا صبر فصبرتو دیگه نکسل بازنگست صبر بس قیام بس